انتخاب رهبر جدید برای دفتر طالبان در قطر. حمله های انتحاری دست جمعی بر یک مرکز پلیس در ننگرهار. و کره شمالی قوای توپچی خود را برای حمله بر مراکز نظامی امریکا دستور آماده باش داده است. سلام، امروز سه‌شنبه ششم حمل 1392 هجری خورشیدی که برابر میشود با 26 مارچ 2013 میلادی. بیننده یاد دخترین رویدادهای خبری این ساعت از کابل نیوز هستید. گوینده سمیرای رسا. در حمله دست جمعی طالبان مسلح بر یک مرکز پلیس در ننگرهار 9 پلیس کشته و زخمی شدند. قماندان امنیه این ولایت میگوید این حمله بر مرکز واکنش سری انجام شد که در حمله متقابل و انفجار 8 تن از مهاجمین نیز از پا درآمدند. شاهدان عینی میگویند قبل از حمله بر این مرکز انفجار متربمه صورت گرفت و بعدان بالا آن جنگجویان مسلح در آن داخل شدند. شهر جلال آباد صبح روز سه‌شنبه شاهد انفجار سنگین متربم بود. این انفجار بر یک پسته امنیتی در مقابل مرکز پلیس واکنش سری در قلب شهر صورت گرفت که در نتیجه آن ضمن کشته شدن محافظین این مرکز شیشه های منازل اطراف آن نیز در هم شکست. این همان باقی مانده موتری است که حمله کنندگان مسلح آن را انفجار داده و دیوارهای این مرکز فرو ریخته است. شاهدان عینی میگویند بعد دنبال این رویداد افراد مسلح پیاده وارد مرکز مورد نظر شدند و به نبرد مسلحانه دست دادند. قماندان امنیه ننگرهار میگوید این حمله دست جمعی نزدیک به ساعت 5 صبح آغاز شده و آخرین فرد حمله کننده ساعت 7 صبح از پا درآمد. نفرش که خود انتحار کرده امر واسکت انتحاری و یک واسکت انتحاری و دو اراده موتر سه وام میشن. 5 نفر جسدایشان که امروز با سلاح داشتن و با مجلسی داشتن در او کتر با دریشی یونیفرم دوستای خارجی ماستن که در او کتر افتیده که جمعن تلفات از اونا 8 نفر میشه. تلفاتی که مرد با پلیس میشه، 5 پلیس ما شهید میشه، 4 پلیس ما مجروح میشه و یک سلسله تخریب خود امی قطر بلاکش و دلیز و باز جایش در اثر انفجار یک صورت گرفته بود، اینا تخریب شده و تا اندازه صدمه دیده. مرکز واکنش سری و ساختمان قماندانی امنیه ننگرهار در دو سوی سرک قرار دارد که پس از شام به شدت تلاشی هم صورت میگیرد. هرچند ارگان های امنیتی تایید نکردند، اما گفته می شود اینها زخمی هایی هستند که در نتیجه حمله و یا پارچه شیشه های خانه مجروح شدند. در دل حال کې وبس دی وخت د مکه وشو کله وشو چې موږ موټر نه راکو شو زما موټر کې ملاسم ټوب مده غنه د زونه نو اندي واه ته دې لري وه منډه کړې به شروع و دې بیا وګو چې کې درارم د جره باندې کولې هغه د چې موږ خپل کس یو هغه چې ما مسه دې کې ودا لري والا چې ودا کې قطاس مول. طالبان مسلح اخیرا بر چندین مرکز مهم نظامی افغانستان حمله کردند. مسئولیت این حمله را نیز به دوش گرفته و ادعا کردند که ده ها سرباز داخلی و خارجی در آن کشته شدند. افغانستان و ایالات متحده آمریکا در مذاکرات صلح با طالبان موقف واحدی را دنبال می کنند و واشنگتن در این راه بر مذاکرات صلح به رهبری افغان ها تاکید می کند. وزیر خارجه آمریکا در کنار دعوت از طالبان برای پیوستن به روند صلح به رهبری دولت افغانستان ادامه این مذاکرات و در صورت دوام احتمالی جنگ سوی طالبان سرکوبی آنان را نیز از جمله مسئولیت‌های خود افغان‌ها می‌داند. پس از تنش دو هفته‌ای در روابط کابل و واشنگتن، رئیس جمهور کرزای و جان کری وزیر خارجه آمریکا شام روز دوشنبه با حضور در یک کنفرانس خبری تلاش کردند که تا حد تیرگی اخیر در روابطشان را ترمیم کنند. رئیس جمهور کرزای از گفته های اخیرش که به گفته وی از سوی رسانه ها سو تعبیر شده است دفاع کرد و بر تغییر در نحوه عملیات نیروهای خارجی جهت ریشکن کردن لانه های جنگجویان نیز تاکید کرد. جان کری نیز در رابطه با توضیحات ارائه شده در رابطه با این اظهارات گفت که واشنگتن و رئیس جمهور کرزای می دانند که آنان به جز مذاکرات صلح هیچ اجندای پنهانی را دنبال نمی کنند. افغانستان کوشش عظیمی خود میکنه تا
دفتر قطر و باز شدن دفتر قطر برای تحریک طالبان به خیر پروسه صلح، به خیر تقویت وحدت ملی افغانستان و به خیر امنیت و صلح دوامدار در کشور ما تمام شد. البته افغانستان از تمام دستاوردهایی که در 10 سال گذشته داشته با تمام توان خود دفاع میکنه. من مطمئن هستم که رئیس جمهور کرزی به این باور نیست که ایالات متحده آمریکا بدون درخواست از طالبان برای اشتراک در مذاکرات صلح منفعت بیش داشته باشد و ما کاملا با دولت افغانستان در راه تامین تلاش‌های صلح و حفاظت از مردم این کشور هم نوا هستیم. برگزاری انتخابات ریاست جمهوری و شوراهای ولایتی در ماه حمل سال آینده نیازمند کمک مالی جامعه جهانی می باشد. اما با تصویب قانون جدید تشکیلات کمیسیون انتخابات که به عضویت اتباعی خارجی در کمیسیون شکایات انتخاباتی پایان می دهد، نگرانی ها در مورد تمویل این روند از سوی جامعه جهانی را به وجود آورده است، در حالی که وزیر خارجه آمریکا بر برگزاری شفاف این انتخابات تاکید می کند. رئیس جمهور کرزی نیز خواهان پایان دادن به مداخلات خارجی و سیاسیون در این پروسه ملی می باشد. این هم البته تشویش های خود داشتن راجع به انتخابات و دیدهای خود داشتن راجع به انتخابات که ما در مورد با ایشان در توافق کامل استیم که انتخابات ما از هر دید و از هر معنا شفاف و پاک و درست باشه، نه در او انتخابات مداخله از جانب حکومت افغانستان و یا سیاسیون افغانستان باشه و یا دست های دیگه، نه در او انتخابات مداخله از بیرونی ها در افغانستان باشه، از جوانب کشورهای خارجی در افغانستان باشین. ادامه مذاکرات بر سر پیمان امنیتی میان کابل و واشنگتن در مقایسه با گذشته تهدیدهای منطقوی در برابر نهادهای امنیتی افغانستان را بیشتر کرده است. وزیر خارجه آمریکا در حالی که بر احتمال بیشتر توافق کابل و واشنگتن بر سر این پیمان ابراز اطمینان می کند، نیروی 350 هزار نفری افغان را برای برچیدن این تهدیدهای احتمالی در آینده کافی می داند. طالبان مسلح جهت رهبری دفتر قطر به جای طیب آقا مولوی شهاب الدین دلاور را می گمارد. منابع موثق گفتند طیب آقا به دلیل اینکه در قطر و دبی کار تجارت را آغاز کرده و نقش وی در گفتگوهای صلح کمرنگ شده است، با انتقادهای رهبری طالبان روبرو گردیده است. به گفته آنان صدر ابراهیم از پاکستان به قطر رسیده تا در آنجا نمایندگی سیاسی طالبان را مجددا تنظیم کند. اخیراً بر سر رهبری دفتر سیاسی طالبان در قطر اختلافات میان این گروه شدت یافته است. طیب آقا که شخص مورد اعتماد مولا عمر شمرده می شود، از ریاست دفتر قطر کنار زده شده و گفته می شود که در مورد گماشتن مولوی شهاب الدین دلاور به جای او گفتگوها جریان دارد. به گفته یه منابع موثق، صدر ابراهیم یکی از مقامات بلندپایه طالبان از پاکستان به دو هفته است تا امور دفتر قطر را مجددا تنظیم نماید. به نظر می رسد که رهبری دفتر جدید به زودی اعلام خواهد شد. برکناری طیب آقا از ریاست دفتر قطر پس از آن یقینی شد که مولای شهاب الدین دلاور بر رهبری این دفتر در نشست پاریس صحبت کرد. طیب آقا سوی رهبری و قماندانان بلندپایه طالبان به این دلیل مورد انتقاد قرار میگیرد که وی در دبی و کشورهای دیگر امور تجارت شخصی خود را به پیش می برد و برای گفتگوهای طالبان با اطراف زیربط مناسب نیست. صدر ابراهیم سو مدت مخد پاکستان په جیل کې وو او بیا خوش سوله غزای څخه من دغه د شپږ وشت کسانو د جملې څخه دي چې په دې وروستیو کې خوشې سوی ده. دی پخوا د طالبانو په تشکیل کې د نظامي مسایل هغه پورې اړه درلوده، او البته په دې کې شک نشته چې ځینې اختلافات دننه په قطر په دفتر کې احتمالا چې وي، دا اختلافات داسې اختلافات نه دي چې موږ وایو چې یو کس مثلا له دې دوی څخه جلا سوی دي، داسې خبره نه ده. خو اختلافات په دې کې دي چې ځینې کسانو د قطر په دفتر کې داسې وایي چې باید د پاکستان په ضد ډېر تندې خبرې ونه شي، او باید موږ د مصلحت په نظر کې نیولو سره پاکستان سره رابطه وساتو. خو له بلې خوا یو بله ډله چې هغه د هغه مشري طیب آقا کوي، هغوی وایي چې پاکستان سره اړیکې نیول دا هغه وینو سره جفا ده چې د طالبانو په تاریخ کې د پاکستان
پلاس توی دلی. بیشتر اعضای دفتر قطر سوی ملا محمد عمر رهبر روحانی طالبان تعیین شدند که بسیاری از آنها کادرهای حکومت پیشین طالبان می باشند. مولوی شهاب دین دلاور که به عنوان رئیس جدید دفتر قطر اعلام می شود باشنده ولایت لوگر است و پسر مولوی سید اکبر عضو شورای مجاهدین پیشین می باشد. استرالیا در توافق با افغانستان تا پایان سال جاری میلادی بزرگترین پایگاه نظامی خود در ولایت اروزگان را مسدود می کند و در این مدت 1000 نظامی این کشور نیز افغانستان را ترک خواهند کرد. وزیر دفاع استرالیا دلیل این تصمیم را موفقیت در روند انتقال عنوان می کند و تاکید دارد که مسدود کردن این پایگاه نمایانگر آن است که استرالیا در پی حضور دراز مدت در افغانستان نمی باشد. از سوی هم استیفن اسمیت از آغاز مذاکرات بر سر حضور نیروهای ویژه کشورش پس از این سال میان کابل کنبیرا خبر می دهد. قماندانان اردوی افغانستان و نیروهای خارجی مستقر در کشور توافق کردند که تا پایان سال 2013 میلادی استرالیا ماموریت 10 ساله خود در ولایت اروزگان را پایان دهد و با مسدود کردن بزرگترین پایگاه و میدان هوایی نظامی خود در ترینکوت 1000 نظامی خود را از این ولایت خارج کند. If we were not confident, اگر ما مطمئن نمی بودیم که تا پایان امسال روند انتقال در ولایت اروزگان صورت می گیرد، ما این تصمیم را اتخاذ نمی کردیم. این تصمیم ما نتیجه لازمی، منطقی و طبیعی پروسه مؤثر انتقال در اروزگان است که تا پایان سال روان انجام می شود. در 11 سال گذشته 1650 نظامی استرالیایی در چارچوب ماموریت ناتو در ولایت اروزگان در برابر طالبان مسلح جنگیدند. در حالی که وزارت دفاع استرالیا اواخر سال روان میلادی را پایان این ماموریت نظامی خود هدف تعیین کرده است، اما در موافقتنامه همکاری های استراتژی کابل و کنبیرا بر آموزش های نظامی به نیروهای افغان برای سالیان دراز توافق کردند. وزیر دفاع استرالیا میگوید هدف مسدود کردن پایگاه نظامی ترینکوت این است تا اطمینان حاصل شود که استرالیا در پی حضور دراز مدت در افغانستان نمی باشد. That closure will be that. هدف مسدود کردن این پایگاه این است که استرالیا دیگر حضور دراز مدت در ولایت اروزگان نخواهد داشت و اکثریت نیروهای دفاعی استرالیا از افغانستان به کشورشان برخواهند گشت. ضمن این که تا پایان امسال شمار نیروها در این ولایت در حال تغییر خواهد بود، به این معنا که ما به خروج نیروها و تجهیزات در صورت بهبود وضعیت ادامه می دهیم. شمار نیروهای ما در این ولایت حالت صعودی و نزولی را می پیماید. ما توقع داریم که تا آخر سال دست کم 1000 نظامی استرالیایی به کشورشان برخواهند گشت. مقام های دفاعی استرالیا پس از پایان حضور 11 ساله نظامی در اروزگان بر تداوم حضور نیروهای ویژه استرالیایی در این ولایت تاکید می کنند. حضوری که به گفته وزیر دفاع استرالیا بحث ها در مورد آن در چارچوب سند همکاری های استراتژیک میان افغانستان و استرالیا آغاز شده است. نظامیان آمریکایی بسته‌بندی و انتقال تجهیزات نظامی خود را از بگرام بزرگترین پایگاه نظامی خارجی در افغانستان آغاز کردند. مسئولان انتقال تجهیزات نظامی آمریکا میگویند که این تدارکات با استفاده از مسیرهای پاکستان و کشورهای آسیای میانه به آمریکا انتقال داده خواهد شد، در حالی که مصارف انتقال تمامی این تجهیزات در 10 سال گذشته 6 میلیارد دلار گفته شده است. اما با گفته قماندانان آمریکایی هزینه انتقال دوباره آن از افغانستان نزدیک به 10 میلیارد دلار خواهد رسید. نیروهای آمریکایی مستقر در میدان هوایی بگرام نیز مانند سایر ولایات افغانستان گردآوردن تجهیزات نظامی به ارزش چند میلیارد دلار را آغاز کردند تا با استفاده از راه‌های هوایی و زمینی آن را به آمریکا انتقال دهند. با پشت سر گذاشتن جنگ 10 ساله در افغانستان و موجودیت صدها پایگاه نظامی در افغانستان، جمع‌آوری تجهیزات و انتقال دوباره آن از افغانستان مشکلات را برای نظامیان آمریکایی به بار آورده است. و این نیروها از تجدید نبرد در تابستان امسال که احتمالاً مانع این انتقال و گردآوری این تجهیزات نیز خواهد شد، نگرانی دارند. ما حالا در مرحله آغازین این روند قرار داریم. رئیس جمهور در سخنرانی سالانه زمان خروج را اعلام کرد و حالا ما هم یک طرح داریم که به اساس آن قطعات نیروهای ما تدارکات و وسایلشان را جمع‌آوری می‌کنند و همزمان با آن مرحله خروج را آغاز می‌کنند. تصور ما این است که در پایان تابستان امسال ما شاهد یک درگیری گسترده‌تر خواهیم بود، اما ما برای پیشبرد این پروسه اراده قاطع داریم. ایالات متحده آمریکا برای
بیرون کردن تدارکات خود از افغانستان مسیر زمینی و دریایی پاکستان و به همین گونه مسیر هوایی از طریق کشورهای آسیای میانه را در نظر دارد. برخی از کشورهای آسیای میانه به ویژه ازبکستان از آمریکا خواسته است که در بدل استفاده از حریم هوایی این کشور برخی از تجهیزات نظامی خود را در اختیار نیروهای ازبکستان قرار دهد. اما تا به حال واشنگتن و تاشکند بر سر این مسئله به توافق دست نیافتند. مسئولان انتقال این تدارکات میگویند تا حال برای انتقال تجهیزاتشان در شمال از مسیر شمالی کار میگیرند و سایر تجهیزات در شرق و جنوب را با استفاده از مسیر پاکستان انتقال میدهند. بسیاری از تجهیزات ما که در شمال موجود است با استفاده از راههای زمینی شمال انتقال خواهد یافت. ما برای انتقال تجهیزات خود آن را از یک محل به محل دیگر انتقال نمیدهیم، بلکه راه ترانزیتی پاکستان همگنون بر روی انتقال تدارکات ما باز است و تا حال برخی زیاد تدارکات را با استفاده از کشتی ها از بندر کراچی انتقال دادیم و به همین گونه راه هوایی نیز در اختیار ما قرار دارد. ما هر دو مسیر، هم هوایی و هم زمینی را تجربه کردیم و ما حالا آمادگی کامل برای خروج داریم. ایالات متحده ای آمریکا در 10 سال گذشته تجهیزات نظامی با هزینه 6 میلیارد دلار را به افغانستان انتقال داده است. بررسی های اردوی آمریکا نشان می‌دهد که انتقال دوباره این تجهیزات از افغانستان نزدیک به 10 میلیارد دلار هزینه برخواهد داشت. مقام های آمریکایی گفتند تجهیزاتی که هزینه انتقال آن بیشتر از قیمت تعیین شده تثبیت شود، آن را به نیروهای افغان به جا خواهند گذاشت. بهبود روابط کابل و واشنگتن سبب نگرانی های اسلام آباد شده است. کارشناسان افغان به این باورند که با بهبود روابط افغانستان و آمریکا، پاکستان واکنش های را در برابر افغانستان نشان می دهد. با این هم رئیس جمهور کرزی از پاکستان خواست تا در مورد ثبات دو کشور باید با همدیگر بحث و گفتگو کنند. بدون بالا سپردن زندان بگرام، دیدار اخیر رئیس جمهور افغانستان با وزیر خارجه آمریکا بار دیگر امیدواری هایی را در مورد بهبود روابط کابل و واشنگتن ایجاد کرده است. رئیس جمهور افغانستان پیش از این آمریکا را به دلیل آن که به خواسته های افغانستان پاسخ نمی دهد مورد انتقاد قرار می داد، اما پس از آمدن وزیر خارجه آمریکا به کابل به نظر می رسد که واشنگتن یک سلسله خواسته های حکومت افغانستان را پذیرفته است. تنها پس از یک شب دیدار طرفین، پاکستان بر مناطق سرحدی افغانستان حملات راکتی انجام داد و وزارت خارجه این کشور رئیس جمهور کرزی را مانعی در برابر صلح دانست. کارشناسان میگویند سفر رئیس جمهور کرزی به قطر و دیدار جان کیری از کابل بر نگرانی های پاکستان افزوده است. از این رو میکوشد تا این روابط را همچنان متشنج نگه دارد و جلو تلاش های کابل را در مورد صلح بگیرد. در سو پوره پاکستان عقیده بلخصوص استخباراتی کړیو هغه لرلی د دورنمای او ویژن یې د تر اورونه ګرځو چې د افغانستان کې چې صلح راشي دی په خیر باندې ده. هیڅ وخت په افغانستان کې صلح نشي راستلای. یو بل دلیل دی چې د امریکای متحده ایالات لا تر اوسه هم په پاکستان باندې هغه کوم شدید فشار نه دی راوړی چې د دې ته اړ کی چې تر څو د طالبان هغه طالبان چې غیدی په کنټرول کې دي، هغه طالبان چې دوی په ذریعہ باندې خپل اهداف تدبیق کوي، هغه دې ته مجبور کی چې د افغانستان سره صلح وکړي. زه فکر کوم چې دا خندونه بده ایجادوي هم دوه خندو ته بده ادامه ورکوي. دې ته امیدوار نه یم چې لمون سر بغاوندیان صادقانه قدم اوچت کی از مودر از مودن خطا است د از مول شی بیا از مول لازم نه د شی بیا تو د چلور د شکل یو عمر د دی انسان او چلور د شکل کی مونږ ته غاوندیانو از موینه راکړي د دې از موینه کی د افغانستان خلکو ته دغه د ناکامۍ نمبر ورکړي د ورته او زما په نظر باندې لازم دا وی چې کچیرته غاوندیان غواړي چې خپل ګټي تامین کی هغه د افغانستان په جګړه کې باید نیوي او د افغانستان سره باید د گاونډي تو پرکړه ورکړ کی راشه درشه کی او نیکو اړیکو کی باید خپل ګټي ولټوي نه د افغانستان په بربادی کی. چیزی که ما فکر میکنیم فعلا افغانستان به یک مسیر نامعلوم در حرکت است و چند روز قبل رئیس جمهور افغانستان هم سیاست های ضد نقیض ضد امریکا و جامعه غرب داشتن و صحبت های هم ضد امریکایی و غربی داشتن و این موضوع سبب میشه که پاکستانی ها را جرأت میدهن و پاکستان هم میخواد از این خلاها استفاده بکنه به یک نحوی. بالاخره پاکستان جرأت پیدا میکنه در امور افغانستان مداخله میکنه. در همین حال کابل هم از پاکستان انتظار دارد که در زمینه صلح همکاری کند و دو کشور در رابطه با برقراری ثبات کوشش های مشترک کنند. مسئول پروسه افغانانو یو اساسی ضرورت دی او د پاکستان یو اساسی ضرورت دی. موږ یوازې د افغانستان په باب نن خبر نکو، موږ د پاکستان په باب هم تشویش لرو. په پاکستان کې تلفات تر افغانستان ډیر دی. متاسفانه موږ په خوبه دي شرطه د تلفات ستا او هغه موږ خپل وجود او خپل ورونه ګڼو. نو یو واری بیا
نه یوازې پر طالبان بلکې د پاکستان پر حکومت را کوم چې موقعی د لاس نور کوي او په دې امید نه کښینی چې سبا به دوی ته بهتره موقع بلکې ورځ په ورځ افغانستان زور ورکیږي ورځ په ورځ تقویه کیږي او افغانستان د پاکستان سره وروري او دوستي غواړي. هیله مې دا ده چې پاکستان هم د یو پیاوړي افغانستان سره د دوستۍ اراده وکړي. پاکستان نزدیک به دو ماه پیش در رابطه با پروسه صلح در افغانستان وعده داده بود که در این مورد گام های قاطع بردارد، اما عملا نشانی از همکاری که اسلام آباد در این زمینه دیده نمی شود. ثبت قومیت در تذکره های برقی به زیان وحدت ملی تمام می شود. بانک سناتوران مشران و جرگه توزیع تذکره های برقی را برای شفافیت و مشروعیت انتخابات آینده مهم می دانند، اما می گویند حکومت باید در تامین امنیت پیشرفت انتخابات اقدامات لازم نماید. مشران و جرگه می افزاید که عده‌ای از کشورهای همسایه می کوشند از راه مداخله در جریان انتخابات فرصت های تقلب را در انتخابات آینده مساعد نماید. و این هم رویدادهای جهان. کره شمالی نیروهای توپچی خود را برای حمله بر آمریکا دستور آماده باش داده است. این کشور پس از آن دست به این اقدام می‌زند که تیاره‌های جنگی آمریکا به منظور تهدیدهای کره شمالی پروازهای را انجام داده است. در همین حال چین از تمام طرف‌ها خواست که به جای افزایش مشکلات در جزیره کره راه گفتگو را انتخاب کند. با وجود تنش‌ها در جزیره کره، سرقومندان اعلای کره شمالی به نیروهای توپچی خود دستور داد که برای حمله به پایگاه‌های آمریکا آمادگی بگیرند. تلویزیون دولتی این کشور خبر می‌دهد تمامی واحدهای نظامی به شمول نیروهای مشترک توپچی راکت‌اندازهای دوربرد برای هدف قرار دادن دشمن خود در حال آماده باش هستند. این کشور پس از آن دست به چنین اقدام می‌زند که تیارات جنگی آمریکا به منظور تهدید کره شمالی پروازهایی را انجام داد. این در حالی است که یک روز پیش آمریکا و کره جنوبی توافقنامه نظامی را امضا کردند که بر اساس آن کره جنوبی می تواند تا در برابر هر گونه تهدید از آمریکایی ها کمک بخواهد. اما وزارت خارجه چین بار دیگر از اطراف درگیر خواست که مشکلات را افزایش ندهد. همکنون وضعیت در جزیره کره بسیار حساس و پیچیده شده است. انتظار داریم که طرف های درگیر از وخیم شدن وضعیت خودداری کنند. قابل یادآوری است کره شمالی پیش از این پیمان صلح میان دو کشور را ملغا اعلام کرد و هر لحظه ممکن است که جنگ بین دو کشور آغاز گردد. مخالفین حکومت سوریه چوکی آن کشور را در اتحادیه عرب از آن خود کردند. امیر قطر در آغاز نشست این اتحادیه از نمایندگان ائتلاف مخالف و صدر اعظم حکومت موقت دعوت کرد که چوکی یاد شده را پر کنند. همچنان معاذ الخطیب از آمریکا خواست که برای جلوگیری از حملات تیارهای دولتی به آنها راکت های ضد هوایی بدهد. نشست اتحادیه عرب روز سه‌شنبه پس از آن آغاز شد که نماینده ائتلاف مخالف حکومت سوریه رسما چوکی این کشور را اشغال نمود. شیخ حماد بن خلیفه السانی از معاذ الخطیب و صدر اعظم حکومت موقت دعوت کرد که از سوریه رسما نمایندگی کنند. استأذنكم في دعوه السيدين. اجازه بدهید که از معاذ الخطیب و غسان هیتو دعوت کنم تا به نمایندگی از سوریه چوکی این کشور را پر کنند. و هنگام افتتاح این نشست از شورای امنیت خواست که دیگر به خشونت‌ها و کشتارهای دو ساله مردم در سوریه نقطه پایان بگذارد. همچنان معاذ الخطیب از آمریکا خواست که برای جلوگیری از حملات تیاره‌های دولتی با آنها سیستم ضد دفاعی بدهد. و میگوید حکومت اسد حل نمی‌خواهد، به همین دلیل باید جهانیان در مقابل این نظام گام‌های جدی بردارند. رئیس جمهور چین به آفریقای جنوبی رسید. مقامات چینی میگویند وی به این دلیل به کشورهای آفریقایی سفر میکند که روابط خود را با آن کشورها گسترش دهد. با این همه هزاران سرمایه گذار چینی تعهد کردند که در بخشهای گوناگون اقتصادی در کشورهای آفریقایی سرمایه گذاری نمایند. شی جین پینگ در جریان سفر به کشورهای آفریقا روز سه‌شنبه عازم آفریقای جنوبی شد. مقامات چینی میگویند وی در جریان سفرش به کشورهای آفریقایی تلاش میکند که روابط چین با این کشورها را تقویه نماید. وی در سفرش به تانزانیا گفت چین کوشش میکند که با کشورهای آفریقایی در زمینه‌های گوناگون همکاری داشته باشد تا این کشورها به خودکفایی برسند. قرار است رئیس جمهور چین در نشست سران بربکس در آفریقای جنوبی هم شرکت کند. همچنان هزاران سرمایه‌گذار چینی از سرمایه‌گذاری در شماری از کشورهای آفریقایی خبر میدهند. گفته میشه سرمایه گذاران یاد شده در زمینه های معادن، بازسازی، تجارت و دیگر بخش ها سرمایه گذاری می کنند. آمریکا و شمالی از کشورهای غربی بار دیگر از نفوذ چین به کشورهای آفریقایی ابراز نگرانی کرده می افزایند چین به منابع سرشار طبیعی آفریقا چشم دوخته است. حال هم نرخ اسعار خارجی در برابر پول افغانی و پیش بینی وضعیت آب هوای فردا در پایتخت و شهرهای دیگر.
این بود مهمترین رویدادهای این ساعت که تقدیم داشت. از اینکه با ما همراه بودید، جهان سفر را تا دوست داشتید.